روز بخیر. دیدین که در اینستاگرام و فضای مجازی چقدر هر روز داره دکتر تغذیه و دکترهای مختلف زیاد میشه؟ دکترهای بعد از این همینجوری هر کی از هر جا دلش میخواد میاد راجع به تغذیه و پزشکی و مصرف دارو و ویتامین و اینا همه صحبت میکنن. حالا پزشک اینا مدرکشون از کجا گرفتن معلوم نیست. یکی میاد میگه شیر نخور خوب نیست، اون یکی میگه شیر بخور خوبه، اون یکی میگه چه میدونم اینو با اون نخور خوبه، اون یکی میگه اونو با این بخور خوبه. بعد چه میدونم توصیه بعضیاشون توصیه های ویتامینی میکنن، میگن این ویتامینو بخور واسه اون خوبه، اون ویتامینو بخور واسه این خوبه. معلومم نیست که حالا این پزشکان تخصصشون در چیه، تخصصشون از کجا گرفتن ما نمیدونیم. اونایی که واقعا جدی گرفتن که خب گرفتن، ولی یه سری ها هستن معلوم نیست از کجا گرفتن، ولی خب میگن و خب یه سری هم باور میکنن دیگه. جالبه دکتر بعد از این الان خیلی زیاد شده توی این فضای مجازی. یکی از اینها دکتر بعد از اینهای خیلی عزیز چند وقت پیش یه چیزی گفت اصلا ترکوند، یعنی هر چی تا الان هر کی گفته بود بذار کنار، فقط این گفت خوردن سالاد شیرازی خطرناکه. ولی نوید داد گفت اگر توش نعنا بریزین و آب لیمون روغن زیتون بریزین دیگه خطرش برطرف میشه. یعنی 80 میلیون ایرانی تو این سالهای عمرشون که با غذاشون خیلی وقتا و شاید یه موقعهایی گوجه و خیار خوردن، همه خطر از بیخ گوششون رد شده. آقا چرا زودتر نیومده بودی بگی ما این همه گوجه خیار خورد کردیم با غذا خوردیم پس خطر از بیخ گوشمون رد شده بوده؟ نفهمیدیم، شانس آوردیم زنده موندیم. بعدم سالاد شیرازی رو معمولا همه توش نعنا رو میزنن، حالا یا نعنا میزنن با آب لیمو یا اگه داشته باشن رو روغن زیتون. بعد روغن زیتون شما فکر میکنین روغنه همش زیتونه؟ نه، خودش هم روش مینویسه همش زیتون نیست، یه درصدی زیتونه بقیهش روغن معمولیه. من خیلی گشتم ببینم کجاش نوشته ولی خب نتونستم پیدا کنم، ولی شما پیدا کنم. به هر حال خیلی ممنون، متشکرم، بسیار بزرگواری کردین. ما دیگه سالاد شیرازی بدون خالی هیچ وقت نمیخوریم و دعا میکنیم شما رو که شما بودین، اومدین، هستین، گفتین و چه خطرهایی که در آینده دیگه از بیخ گوش خیلی ها رد نمیشه. دوستان دیگه سالاد شیرازی یعنی گوجه خیار خورد نکنیم با غذا بخورین دیگه خودتون میدونه جون خودتون. من همین الان برم خیلی دعا کنم برای این آقای دکتر که این همه راهنمایی کردن ما رو. امیدوارم در شغل اصلیشون که نمیدونم چیه موفق و معید باشن. خدا نگهدار.